سلام دوستای هنرمندم، به چنل مدرن دیزاین خوش آمدین. توی این ویدیو آموزش یک گرشینیون رو داریم که بسیار زیبا و در عین حال راحت هست. به متریالی که داخل تصویر میبینید برای درست کردن این گرشینیون نیاز داریم. 3 عدد از مروارید شماره 12 رو داخل سیم می‌ریزیم. این نکته رو در مورد ساخت گیرشینیون همیشه در نظر داشته باشید. هر چقدر قطع سیم شما توی گیرشینیون کمتر باشه، شما کار تمیزتر و شیکتری دارید. به خاطر همین تمام متریال رو اول داخل سیم می‌ریزم. اینجا به اندازه 40 سانت با روشی که در تصویر می‌بینید منجوق رو داخل سیم می‌ریزیم. در ابتدای کار به اندازه 15 سانت از سر سیم رو آزاد می‌ذاریم تا بتونیم در انتها کارمون رو با استفاده از این سیم به گیرشینیون متصل کنیم. 20 سانت از منجوق را جدا می‌کنیم. بعد مانند تصویر اون رو تا می‌زنیم تا به 2 قسمت مساوی تقسیم بشه و اون رو شروع می‌کنیم به پیچ دادن. برای اینکه کار شکل‌تری داشته باشید، اون رو به قدری بتابونید تا پیچ‌های ریزی در اون تشکیل بشه. حالا منجوق‌های تاب داده شده رو مانند تصویر تا می‌زنیم و سر سیممون که اندازه 15 سانت آزاد گذاشته بودیم رو از داخل این قسمت رد می‌کنیم. برای اینکه انتهای کار رو محکم کنیم، سیم رو 1-2 بار می‌تابونیم. منجوق‌ها را مانند تصویر به شکل برگ حالت میدیم و مقدار بسیار کمی چسب به پشت کار می‌ریزیم. حالا یک تکه پارچه توری شکل به پشت کار میچسبونیم. شما از هر نوع تور و یا حریر میتونید برای این کار استفاده کنید تا جلوه کارتون رو بیشتر کنید. دستتون رو کمی با آب نمدار کنید و روی حریر فشار بدین تا کاملا به چسب محکم بشه. با استفاده از قیچی نوک‌تیز دور کار رو دورگیری می‌کنیم و حریر رو کاملا تمیز می‌چینیم. در اطراف کار برای تمیزکاری بیشتر فندک گیری می‌کنیم. با ادامه سیممون به اندازه 8 سانتیمتر یک شاخه منجوقی میپیچیم. در ابتدای کار 8 سانتیمتر از سیم رو جدا کنید و شروع کنید به پیچیدن منجوق‌ها به صورت شاخه. با استفاده از 20 سانت منجوقی که در داخل سیم داشتیم این شاخه منجوقی رو میپیچیم. برای ظرافت و جلوه قشنگتر کارتون دسته‌های کوچیکی از منجوق را جدا کنید و به صورت انشعاب بپیچید. تمام منجوق‌های باقی مونده رو مانند تصویر تا انتها بپیچید.
با ادامه سیممون یک شاخه برای جای مارکیز ها میپیچیم. حلقه های خالی متناسب با سایز مارکیز میپیچیم و این شاخه رو تشکیل میدیم. ارتفاع این شاخمون 4 سانتی متر هست. یه شاخه کوتاه دیگه هم برای مارکیز هامون میپیچیم. در انتها نوبت پیچیدن مروارید هامون هست که من از سایز 12 استفاده کردم. 3 تا مروارید هامون رو با پایه های بسیار کوتاه در کنار هم میپیچیم. این نکته یادتون نره که حتما پایه مروارید ها باید خیلی کوتاه پیچیده بشن و کاملا در کنار همدیگه قرار بگیرن. بعد از اینکه مارکیزهای سایز 5 در 10 مون رو روی شاخه ها چسبوندیم، حالا کار رو روی پایه شینیون محکم میکنیم. برای محکم کردن کار روی پایه شینیون حتما از ابزار استفاده کنید تا قشنگ کارتون سفت و محکم در بیاد. در ابتدا یک سر سیممون رو با استفاده از ابزار همونطور که توی تصویر میبینید حدود 7-8 دور پایه شینیونمون میپیچیم. سر سیم بعدی رو هم به همین نحو تکرار میکنیم. تقریبا 7-8 دور حتما دور پایه باید پیچیده بشه تا کار شما محکم در بیاد. در انتها با نوک ابزار کمی سر سیم رو پیچ بدین تا سیم جدا بشه و کار کاملا محکم بشه. دوست عزیز و هنرمندم، اگه ویدیو رو دوست داشتید حتما با لایک و کامنت های خودتون من رو حمایت کنید. چنل رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای قبلی رو حتما از دست ندین.